با درود بر شما دوستان عزیز، قسمت دیگری از کتاب زمان انتخاب نوشته شاهنشاه رضا پهلوی رو برای شما میخونم. سوال: شما خود را در هیئت دیگری به غیر از یک پادشاه مشروطه خواه نمیبینید؟ جواب: صادقانه بگویم نه. جمهوری خواهان به من پیشنهاد کردند که از پادشاهی چشم بپوشم و همزمان اطمینان دادند که از من به عنوان یک نامزد آینده ریاست جمهوری ایران دموکراتیک پشتیبانی می کنند. پاسخ من با آنان این بود و هست که من حق ندارم با چنین اقدامی گزینه پادشاهی را بیش از آن که مردم ایران درباره اش تصمیم گرفته باشند نفی کنم. آیا می توان نظام پادشاهی را به دلیل اشتباهات برخی پادشاهان از ریشه محکوم کرد؟ اگر پاسخ مثبت باشد، باید نظام جمهوری را نیز به دلیل انحراف‌ها و خطاهای بعضی رؤسای جمهوری محکوم کرد. امروز نظام‌های پادشاهی به مراتب دموکراتیک‌تر از برخی جمهوری‌ها وجود دارد. ترجیحی که من برای نظام پادشاهی پارلمانی قائل هستم ریشه در تحلیلی تاریخی و نهادی دارد. این ترجیح در این حال با طبع و روحیه من سازگار است و یک پادشاه دموکراتیک میتواند نقشی سازنده در تقویت و تثبیت همبستگی ملی ایفا کند، به ویژه در کشوری که دارای اقوام و مذهب گوناگون می باشد. البته پادشاهی می تواند به عنوان یک نماد ملی چنین وظیفه‌ای را به عهده بگیرد که جانب بی‌طرف مطلق را رعایت کند و از دخالت در کار حکومت بپرهیزد. اما در نظام جمهوری رئیس دولت به سبب تعلقاتش به گروه یا حزب مشخصی مشکل بتواند بی‌طرفی کامل در چنین زمینه‌هایی را اختیار کند. زنده باد شاهنشاه رضا پهلوی، امید ایران. زنده باد شاهنشاه رضا پهلوی، منجی ایران. زنده باد شاهنشاه رضا پهلوی، فر کیانی ایران. ای پادشاه خوبان، داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد. وقت است که باز آیی، وقت است که باز آیی. جاوید شاه، جاوید شاه، جاوید شاه.